مسابقه است، انفیه میندازیم، هر کی کمتر عطسه کرد. هر کی اول عطسه کرد اصلا. حالا عطسه من نمیگه. ما کلا توی عصبای دماغم کار کنم. چی ناله شده؟ کمون کنیم بشید. تو دماغ به عصب کشی کردی؟ نمیدونم. نه این دیگه. اینه تو چه این عصب کشی کرده. شاید کم زدم. بیایی دستمال کنید. هادی برنده شد. هادی با رکوردم شکست. این دوپینگ کرده. ببینیم محمد شامل